دوستان، در این ویدیو قراره چهره نیمرخ بکشیم. برای این کار اول دایره میکشم و بعد یه خط عمودی و یه خط افقی که برای ابروهاست میکشم که همو قطع میکنم. بعد خط عمودی که کشیدم رو به 6 قسمت تقسیم میکنم و این قسمت های بالا و پایین رو خط میکشم. خط بالایی محل رویش موهاست و خط پایینی خطیه که جای بینی رو مشخص میکنه. همونطور که قبلا هم در چهره تمام راه گفتم، چهره از 3 بخش اصلی و مساوی تشکیل شده. پس با مداد فاصله ابرو تا بینی رو اندازه میگیرم و یه خط برای چونه میکشم. و از خط ابرو یه خط عمود تا خط چونه میکشم. برای کشیدن فک از این گوشه شروع میکنم به کشیدن تا این خط چونه. برای گردن هم از این قسمت که این خط دایره رو قطع کرده یه خط میکشم و وسط این خط رو پیدا میکنم و گردن رو میکشم. وسط این خط رو پیدا میکنم که میشه انتهای گوش و گوش رو میکشم. و 1/3 این خط میشه جای چشم. و از این نقطه یک خط عمودی میکشم و انتهای چشم رو مشخص میکنم.
این خط رو به 3 قسمت تقسیم میکنم و از این نقطه یک خط عمود میکشم برای اینکه انتهای ابرو رو مشخص کنم. برای اینکه بفهمم بینی چقدر جلو اومده اندازه یکی از این 3 قسمت رو میگیرم و اینجا علامت میزنم و یه خط عمود میکشم و بعد هم بینی رو میکشم. و یه خط از چشم میکشم برای پیدا کردن جای پره‌ی بینی. و برای کشیدن لب‌ها هم این خط رو به 2 قسمت تقسیم میکنم و نصف خط قسمت بالایی رو باز به 2 قسمت تقسیم میکنم. برای اینکه انتهای لب رو مشخص کنم از انتهای چشم یک خط میکشم یا یک خط مبرب از بینی میکشم. خب حالا چونه رو میکشم، از پایین لب یکم به داخل میام و به تدریج دوباره به سمت بیرون خط میکشم. برای کشیدن موها هم از این خط روی موها شروع میکنم به کشیدن. برای کشیدن موها یکم باید بالاتر از خط جمجمه برم. و از خط ابرو تا خط بینی یه خط میکشم تا فرم اصلی سر درست بشه.